این قسمت شوت‌های دقیق. ابتدا با بیرون پا همراه با فریب بدن توپ را به سمت بیرون بکشید. با بیرون پا به قدری توپ را از مدافع دور کنید تا بتوانید بدون مزاحمت ضربه بزنید. معمولاً بهتر است در این شرایط تیر دورتر را مورد هدف قرار دهید. ولی گاهی اوقات گلر تغییر جا داده و به راحتی ضربات تیر دورتر را مهار می کند. شما باید قبل از شوت زدن موقعیت دروازه‌بان را بررسی کنید. اگر فضای تیر موافق خالی تر بود، همان جهت را مورد هدف قرار دهید.